اگه بتونم ویدیو رو اونطور که میخوام مرتب نگه دارم به سه بخش خاطره، اعتراض و تعریف تقسیم میشه که هرچی جلوتر بره اسپویلر هم بیشتر میشه. پس هر جا صلاح دونستید خودتون ویدیو رو ببندید. هر چند مثل همیشه ترجیح اینه بعد تجربه اثر سراغ این ویدیو بیایید. من هنوز تجربه با گاندام ندارم و یادم نمیاد از کجا یا کی راجع بهش میدونم، ولی از وقتی بچه بودم ترانسفورمرز رو چرا حتی یه تیشرت از اپتیموس پرایم توی انیمه داشتم. هیچ وقت خودم رو تو لولی ندونستم که بگم فن ترانسفورمرزم، ولی برام مهم بودن، چه انیمه‌های قدیمی باشه چه فیلم. من به ترانسفورمرز 2007 فاکینگ 5/5 دادم، پس مشخصا براشون یه سافت اسپاتی دارم. اثری که ابجکتیویتی که پارش میکنم، اثری که ایموشنال کانکشن شما رو با انسان حتما باید بسازه. چه میخواد ربات نگاه کنه بالاخره. کلا فیلم ها فوکس درستی رو المان‌های داستانی و هدف ربات‌ها نداشتن، اصلا نمیسازن چی اون لحظه رو در میاره و اون درگیری‌ها رو لذت بخش میکنه. خود کاراکتر اپتیموس پرایم هم یه وار کریمینال در میارن که صرفا یه لیدر ایگوئیستیکه، هرچند که اینجا اینطور نیست، نمیخواد لیدر باشه، هیچ تو اون لحظه مهم تو چرخه نفرت و نابودی قرار نمیگیره و لحظه‌ای بهش داده میشه که لیاقت اسمش رو داشته باشه و به دستش بیاره. اصلا یه چیزی که بامزه است برام کلا در رابطه با ادپتیشن ها اینه که چطور طرف میاد میگه اوکی این احتمالاً محبوب نمیشه، در صورتی که آلردی سری محبوبیه، صرفا تو یک سری مدیوم های خاص نیست، پس بذار یک سری المان تکراری و کلیشه‌ای توش بذارم که چرا اصلا تو اثر رو دوست داری که داری ادپت میکنی یا صرفا یه بخشی ازش رو فکر میکنی مثلا باحال ادپت میکنی که به طرز بامزه موفق هم نمیشن. حالا قطعا مثال نقض زیاده، یکیش همین ترانسفورمرز، یعنی خود فیلم های ترانسفورمرز هم بگی نگیر داشتن، ولی اون موقعی که 2007 اومد موفق بود و هنوزم بگی نگی به نظرم فانم بره تماشا، ولی تو کسات معلوم نیست چیه. VFX که خب چیکار کنم که این کرم چند ماه طول کشیده رندر بشه، چیکار کنم الان؟ مهم اینه اون قولی که فرانچایز بهت میده تو کور خودش فانه و انیمیشن رو در میاد. ولی یکی چیزی که بعد مارکت باور نمیشه که مارکت دیگه اصلا انقدر بده که یه یوزر توییتر به اسم ترانسفورمرز هایپ گای باید هایپ کنه اثر رو، و خب انقدر بد مارکت کردن واقعا ما هم انتظاری نداشتیم. حالا راجع به تاثیر پیش‌فرض و انتظار به خصوص میشه صحبت کرد، ولی همینقدر بگم چقدر لذت بخشه از یه چیزی هیچ انتظاری نداری و یهو باعث میشه به صندلی بچسبیده باشی که هولی شت فکر نمی‌کردم به اینجا برسه. اصلا ورد بیلدینگ داره، کاراکتریزیشن داره، میدونه چطور اون بخش فان قضیه در بیاره. نو وی اجازه بدید که از این شخص بخوام رو سیکوئل کار کنه. یادم میفهمه. ولی حالا که گفتم کاراکتریزیشن، بذارید برگردیم سراغ قورها، چون بالاخره پیسینگ ویدیو باید درست باشه. وایس اکتورها جز سلبریتی چیزی بیشتر از اون نیستن. اپتیموس پرایم با اینکه توی اون لحظه ترانسفورماتیو اثر بهتر میشه، ولی اونقدر و اونطور که باید خوب نیست. تنها کسی که بجاش فوق‌العاده است، بجای همه اصلا رو دوش این میچرخه این انیمیشن، مگاترون. تو نیمه اول اثر یا حتی به دید بعضی تو کل اثر کاراکتریزیشن همه افتضاحه و به شدت بورینگه، ولی بذارید من جور دیگه‌ای بچینم قضیه رو. سرعت و کمدی، سرعت قضیه و اون کمدی باعث میشه تو بخش اول بشینی از پشت مانیتور نگاه کنی اثر رو. منظورم اینه اونقدر درگیر نشی و فقط بری جلو، مثلا اینطوری نباشه که توی اثر بخوای باشی، حس کنی چطور یه سجاد نویسنده رو چه تصمیمی میگیره که مثلا فانی باشه یا هر چیزی. خیلی حس مزخرفیه به نظرم که تو اونقدر با اثر درگیر نشی که اون اتفاقی که داره میفته رو به جای اینکه خیلی طبیعی به نظر بیاد انگار تصمیم نویسنده است. یعنی نویسنده اینو گوشه اینجا که بخندی. کامندینگه. اثر باید یک کاراکتر داشته باشه که خیلی زر میزنه، ولی پیسینگ یه جوری همه دائما انگار دارن زر میزنن و بین یک سری چیزا یه نقطه اشتراکی هست که نمیدونم چطور میتونم بگم، یا اصلا برای خود کمدی چه کلمه خوبی پیدا کنم. نمیخوام بگم حتما اووریوز شده یا قابل پیش بینیه یا کم تاثیر، صرفاً بدسترون. Did you hear that? بدسترون. Like okay. یک سری المان‌های اصلا مثل یه جاده میمونه که آخرش رو شما داری میبینی از الان. هیچ فرقی نمیکنه اول جاده باشه یا وسطش. حتی اون چیز آخر جاده وقتی میخواد ادای اینو در بیاره که میتونه سورپرایزت کنه نمیتونه و خیلی جلوتر از این حرفای چشم اندازی ازش داشتی. هرچند که داستان هم کلا میتونه اینطور باشه و هیچ چیز جدیدی نداره واقعا، ولی حداقل کار میکنه. یه داستان تکراریه تو ستینگ ترانسفورمرز که کار میکنه. اهمیتی نداره چند بار تجربهش کردیم. اصلا دقیقاً یه چیزی که جای توجه داره اینه که ما سالهاست میدونیم مگاترون و اپتیموس با هم مشکل دارن. تو دیالوگ میگن We were brothers once.
خب و به شکل‌های مختلفی درگیری بین این دو رو تو مدیوم‌های مختلف دیدیم، ولی روایت این داستان بازم جذابیت داشت. هیچ عشق می‌کردیم. برای من این نشون از یه چیزه که اصلا کارشو انجام داده. وقتی یه چیزی اینقدر اجتناب ناپذیره ولی بازم واکنش شدید رو ازت میگیره و درگیرت میکنه، لذت بخشه، خوبه، کار در اومد. ولی راجع به اون چیز جاده‌ای که گفتم، حالا اون مثالی که زدم روی یه سری چیزا بخوام سوارش کنم، اگه دوباره برگردیم به خصوص سر جوک و اگه بگیم بدترین سطح این جوک مارول، هیچ وقت به اون لول نمیرسه و دقیقاً در راستای همین چیزی که گفتم، حتی اگه قابل پیش بینی باشه یا یک سری جای یک مسیرهای مشخص باشه، خراب نمیکنه، بدترش نمیکنه. هرچند که بد نیست، یک سری جا که پیکه چرت و پرت اون وسط نمیندازه. چیزی که هممون حداقل میتونیم موافق باشیم که آقا اوکی، جوک ها برای هر کسی یک جور تعریف میشه و چیز سابجکتیوی که خنده دار نیست، ولی میتونم اینو بحث کنم که آقا خیلی مهمه که نمیرینه تو مهمترین لحظه اثر به خاطر تصوری که ممکن از مخاطب داشته باشه یا اون شکل درگیری احساسات و اون جایی که جدیه باید یک احساس به خصوصی رو در تو تریگر کنه، دقیق همون کارو میکنه. اصلا به نسبت چیزایی که دارم میگم بیشتر ایراد میاد کجاست؟ همون خود مارکتینگ و تریلر، چیزی که تریلر ازش به تاثیر میکشه. البته شاید هم مارکتینگ جینیس بودن، چه اینطوری که چی میخواد داشته باشه، مگه کی به ترانسفورمرز اهمیت میده، کی اهمیت داشته اصلا. و نیمه دوم اصلا اگه فرصت رو بهش داده باشی کلا ورق برمیگرده. نیمه دوم دیگه اصلا دست از نوشتن برداشتم، عشق کردم، این صرفا یه اکشن نبود. حتی یهو یادم افتاد که شت، آره ترانسفورمرز هیچ وقت برای من فقط یه اکشن نبود، دوست داشتم من این کاراکتر رو. یعنی ناراحت بودم از اینکه شنیده بودم کاراکتر آپتیموس رو تو فیلم آخر بازم بد درآوردن، ولی اینجا دارم عشق میکنم، دارم که ایول تنها پتانسیل دست رفته فقط اینه که با آهنگ لینکین پارک تمام نشه، گیر میشه زیاد. و چیزی که حالا بازم میتونه ناراحت کننده باشه اون فروش اثره که ممکنه باعث بشه نسخه 2 نداشته باشه، ولی اوکیه. موزیک خوبه، اکشن خوبه، ساوند افکت خوبه. حالا شاید در حد فیلم‌ها نمیدونم، شاید حالا من خیلی مقدسش کردم ساوند افکت دیگه سری جا در اون حد نباشه، ولی عالیه. یعنی نیمه دوم به شدت لذت بخش میشه. میخوای ببینی چطور کاراکترها از قابلیتاشون استفاده میکنن. سختگیری نمیکنی، یا من نکردم به خاطر اینکه کنترل کامل ندارن به خودشون و تازه یاد گرفتن چطور ترانسفورم کنن و اینا، ولی کلا چیزای قابل توجهی داره. مثلا یه چیزی که هنوز اسپویل نیست به نظرم، شما میبینی که آقا یکی مثل مگاترون دقیقاً آدم قانونمندیه و سیستم اطاعت میکنه و اون شدتش در باور داشتن باعث میشه حالا اینقدر شدید ضد بشه. کاراکتر تریت ها حداقل درست جای خودشون قرار گرفتن. اینکه دقیقاً این عزیز لیدر کسایی میشه که فکر میکنن زور بیشتر مساویه با بهتر، هر کی قوی تره. اون بخش ماشینری قضیه رو بیشتر میبینن تا اون نیت قضیه رو، اون هدف رو، اون خیرخواهی رو. اصلا خودش باز دوباره توی سایکل تکراری قرار میگیره که متوجهش نمیشه. پسر واقعا حال کردم باش، یعنی واقعا حال کردم. خب پس چرا اینقدر گیر دادم یا حالا تعریف میکنم، چرا اینقدر دارم صحبت میکنم؟ چون دقیقاً ثابت میکنه چطور یه چیزی میتونه هم فان باشه، هم یه داستان باحالی خوش داشته باشه که بشه جدی گرفتش. نمیگم حتما عمق داره، نمیگم چیز عجیب و غریبیه، ولی میشه جدی گرفت، میشه لذت بردش. ممکنه یه سری جا زیاد سختگیری کرده باشن ولی از پیش زمینه خاصی داشتن یا تنفر نمیاد. اصلا یه چیز خیلی خوبی هم که داره نیاز اشاره کنم، تکرار نکردن چیزیه که قبلا کار کرده. نمیگه اوکی ما مثلا قبلا یه سری حرکتا زدیم، ملت دوست داشتن، همونا رو تکرار. ممکنه یک سری خوششون نیاد چون دقیقاً تکرار همون چیز است. مثلا فرض از 1986 یه چیزی دادی فرمول موفق بوده، همون رو تکرار می‌کنی. برای یک سری میشه نوستالژی. مخاطب جدیدم که کلا با اون چیز آشنا نیست عشق میکنه. خیلی جالبه که این حرفو میزنم و دقیقاً آخرین انیمیتد مووی که از ترانسفورمرز داشتیم همون 1986 که خودش یه اثر کلاسیکه برای خودش و نیومده بگه که آقا چه توی اون لایو اکشنا باشه چه تو اون چیزای انیمیتد باشه، یه چیزی جواب داده، من دقیقاً همون رو تکرار میکنم. در کل شاید یک سری جای دیگه هم ریز و درشت بخوام گیر بدم یا تعریف کنم، ولی کلیت تجربه من همین که میگم. نیمه اول واقعا نگرفت منو، نیمه اول کلی قور زدم، کلی اصلا چرت و پرت می‌گفتم که واقعا نه، کارگرزیشن نداره، کارگتر اپتیموس اونقدر خوب در نیومد، اصلا چجوری رسید به اون اپتیموس پرایم بودن اینا. ولی نیمه دوم واقعا لذت بردم. یعنی حتی میتونم ادعا کنم که ترانسفورمرزیه که فرانچایز رو نجات داده، هرچند که نظر مالی اینطور به نظر نمیاد، ولی واقعا همینه. امیدوارم که چیزی جا ننداخته باشم. نمیخواستم زیاد رو تم یک سری چیزا سوار شم، به نظرم اونقدر پیچیده یا خارج از تصویر نمیان که من بخوام بهشون اشاره کنم، یا اونقدر چیزی باشه که مثل همیشه بگم اوکی
حتی اگه مستقیم تو چشمه بازم بهش اشاره میکنم چون خیلی خوبه. اون تکنیک نویسندگی، نقشی که چیزی به خودش گرفته، چطور چیزها جلو و کنار هم قرار میگیرن، مثلا این خفنه که بازم باید بهش اشاره کنم. نه به نظرم اوکی، خیلی مشخصه و معلومه که خوبه، در اومد. حس می‌کنم تازه داغ شدم، حس می‌کنم تازه چرخ دهنم روشن شده، تازه باید شروع کنم راجع به صحبت کردن ازش و بیشتر گیر بدم، بیشتر بگم که بدسترون آقا خوبه، من لذت بردم دیگه میگم. ولی کلیتش همین، نیمه اول به نظر من واقعا بده، یعنی سرعت حتی یه سری حال به هم زنه برای من واقعا آزاردهنده بود. یعنی چرا بودم که پسر انقدر تو سرعت بالاست که من نمیتونم با تو درگیر بشم، منو از اون بعد اثرت میاری بیرون، من حس میکنم اون چارچوب مانیتورمو. نظر شما راجع به ترانسفورمرز 1 چی بود؟ شما با کجاهاش ایراد دارید؟ شما از چیش خوشتون اومد یا نیومد؟ به نظر من اگه هر شکلی از تجربه یا نزدیکی با ترانسفورمرز داشتید، من خودم تو مدیوم مختلف با ترانسفورمرز درگیر بودم به شکل مختلف، حالا میخواد بازی باشه، انیمه باشه، فیلم باشه، به نظرم بهتون خوش میگذره. یعنی اگه ویدیو رو تا اینجا دیدید اثر تجربه نکردید، خوش میگذره. مگه اینکه اون سرعت شما رو هم خیلی بکشه بیرون و نیمه دوم بازم نتونه درگیرتون کنه، دوباره نتونه بکشه تو، که خب دیگه اون دیگه جای خود دارن. ولی این مگاترون رو کلا خیلی خوب در آوردن. یعنی جالبه که تو اصلا انگار سایت سویچ می‌کنی، انگار تو هم با اپتیموس پرایم اوکی نیستی که من مگاترون دیسپتیکانز let's go we go to war. هرچی بود کامنت کنید واسم. همین، دمتون گرم و شب روزگار خوش.